دویمش همین که استاد لای شیرالی در فهمیشی مرا نام مرا گورکو ما دیگه استاد شیرالی هستم گورکوی سرسفید من تویرز مرا گورکو میگم استاد لایق هر وقت که از با واسه سمرقند می آمدم با وطن خویش مزار شریف یک شب نزد استاد افضل اسحاقی در سر خواب میکردم گفتم که استاد ما شهرستان کار ایستادیم فرقش چی شما تگه میگه گورکوف در میگفتم برای همین در همین جمعیت من گپ کوتاه میکنم مسئله ساختن مملکت تاریخی باستانشناسی سرز این خدمت های استاد لایق است تمام وزارت ها تمام دستگاهی که لازمه که امضا کنیم ما راضی هستیم همش تلفن های زنگی استاد لایق بود زنده ماند استادشون نامشون تا ابد 100 سالگی و 1000 سالگیشون بعدی 1000 سال آیند با هم با شینیم و مای میاشیم و صحبت کنیم. تشکر. سخن نوبتی به شاعر برنده جایزه به نام کمال خوجندی دارنده مدال خدمت شایسته جمهوری تاجیکستان به استاد اسماعیل ظریفی. السلام علیکم دوستان عزیز. قادر بلوات جان گفتم که من از شهر تاشکند آمدم. من هم به خانه نارفته از محفل 200مین نشست محفل گنج سخن از شهر خوجند به این معرکه رسیده آمدم که در آنجا هم صنفان و هم در سال استاد لایق عبدالنبی ستارزاده و کرامت الله مرزای حضور داشتند. در آن محفل امروز فقط یاد استاد لایق بود. امروز در همین روزی که استاد لایق به دنیا آمدند امروز یکی از عزیزترین شریکانشان عزیزترین دوستشان سردار سیمشان مهمان بختی از دنیا گذشتند. روحی رفتگان شاد باشد. و یک مخمسی دارم بر غزل استاد لایق. مرا بعدی گذشتی روزگاران یاد خواهی کرد، نماند سبزه در کوهساران یاد خواهی کرد، بریزد روی قبرم برف و باران یاد خواهی کرد، مرا روزی که خشکند آبشاران یاد خواهی کرد، به هم چسبد لبان چشم ساران یاد خواهی کرد، نماند در کنار زندگی نام و نشان من، دراند لشکری مرگم گریبان تا بری دامن، نرویم همچو گل از خاک دیره در مهی بهمن، تراوت کوچ بندد از حریمی روشنی گلشن، نماند یک گل از باغ بهاران یاد خواهی کرد، در آن روزی که بهرم دیده گریان کفن دوزد، در آن روزی که بهرم دیده گریان کفن دوزد، به حسرت روی خاکم شمع آتش بار افروزند، ز سطر ناتمامم بحر عبرت دانش اندوزند، چو جانی من به دشت و کوهساران سبزه ها سوزند، فرو مانند از چهچه هزاران یاد خواهی کرد، چو بینی یک لباسی ماتمی اندر بر و دوشه، چو بینی یک لباسی ماتمی اندر بر و دوشه، نیابی جای بحر خویشتن در کام آغوشه، به خاطر آوری ساغرکشی های لبی نوشه، درختی خشک را بینی سری گوری فراموشه، مرا هر شب و یا هر روزی باران یاد خواهی کرد، بروی سنگ ساحل هر گه بی همدم شینی، و یا از خاک سردم
لاله ارمان خود چینی. چو من از بین محبوبان دیگر یار نبگزینی. کنار رود بنشینی در آبش عکس خود بینی. مرا در رهگذار روزگاران یاد خواهی کرد. ظریفی مرگ شاعر مرگ شعر و هم کمالی اوست. بلندی سعادت در بلندی خیال اوست. محبت زاده و بزم دل محبت زاده کلکی بی زوال اوست. چه خوش گویند مردم قدر نعمت بعد از زوال اوست. اگر من هم بمیرم پیش یاران یاد خواهی کرد. یاد استادان، یاد استاد مومن قناعت، یاد استاد لایق، یاد استاد مهمان وقتی که امروز بندگی را به جا آوردند. و خیر باد جایشان جنت باد و ما باید افتخار داشته باشیم که ما وارثانی رودکی بزرگ و لایق عالمگیر هستیم. زنده باد نام استاد. شعر و آهنگ و سرود من به نام ملت است. جمله جانم به پاس و احترام ملت است. جان من از ناتمامی پای بر غربت منه. رو به وحدت کن که آن فضل و تمام ملت است. حاضرین ارجمند، اینک برنامه ادبی موسیقی هنرمندان بخش فرهنگ شهر پنجکент رو بخشیده به 81 سالگی شاعر خلقی تاجیکستان استاد لایق شیرعلی پیشکش شما می‌گردانیم. با کنج صندلی بنشسته شبها مادری پیرم، تو شاید جامه دامادی می دوزی بسد نیت که روزی توی دیده در قد من بیشکنی ارمان. ببینی تا برنگی نو به حسن نوجوانیت، با اون دستان لرزان شرفمندت بمیرم من. نیابد چشمی کم بیند به جستن چشمی سوزن را، بلرزد دستی پر اعجاز تو در قبضه پیری، ولیکن باز میدوزی تو دسترخوان گلدوزی که روزی معرکه در بین مردم آبرو گیری. چه دنیایی است دنیای امید تو ایا مادر، ایا مادر. نیهان و پردگی بگذشت دوران جوانیت، حیاتت در گسیل و پیشواز زندگی طی شد.
بکن با گوشه قرص سپیدت پاک اشکت را. به دنیا آدمی یک بار می آید به پای خوف. به آهی تابناکت از کجا عکس صدا جویی؟ ایا مادر، ایا مادر، نرفتی بیرون از یک دی، ندیدی روی عالم را. بگردی خیش گویا چرخ گشتی، زندگی کردی. بگردی دیه گویا دامنی گردون بچسبیده. تو را بربست راهی نیت و عزم جهان گردی. چی دارد عالمی در خود نهانی تو؟ ایا مادر، ایا مادر، خدا گفتی و آیت خواندی و تدبیرها جستی. تو دایم هفت یک ماندی به زیر بالین کودک، که شاید طفل بیباک و دلیر و قهرمان گردد. دل پیغمبران غنجد درون سینه کوچک، درون کلبه پست نظرناگین پر از داد. به حکم قرض انسانی جهان را بخنجاندی. شبانگه میژه تهنا کرده پخت کلچه شیرمال. سحر فرزندهایت را به میدانها گسیلاندی. شرف اندوختی از جان فشانی های فرزندان. ایا مادر، ایا مادر، ایا مادر. در مغزی جانم غمهای تو بمیرم، با گفتگوی عشقت به گفتگو بمیرم. در مغزی جانم غمهای تو بمیرم، با گفتگوی عشقت
تنهایی تو بمیرم با گفتگوی عشقم به گفتگو بمیرم با گفتگوی عشقم به گفتگو بمیرم ای که تو جونی منی جونی منی جونی منی با که من خواسته بودم سی جانانی منی در میانه نام تلخی و شوری جان نمکی عمری منی شیره ارمانی منی در میانه نام تلخی و شوری جان نمکی عمری منی شیره ارمانی منی بس که دیوانه دیوانه غزل ساز تویم بس که بیت الغزل و دفتر دیوانه منی بس که دیوانه دیوانه غزل ساز تویم بس که بیت الغزل و دفتر دیوانه منی هر سخن کز لب توله سرودش کردم من سخن ساز تویم تا تو سخنانی منی هر سخن کز لب توله سرودش کردم من سخن ساز تویم تا تو سخنانی منی ای که تو جانی منی جانی منی جانی منی با که من خواسته بودم سی جانانی منی در میانه نام تلخی و شوری جان نمکی عمری منی شیره ارمانی منی تو غزل بخش منی تو بغلت دور غزل است ما غزل گوی تویم تا تو غزل خانی منی ما غزل گوی تویم تا تو غزل خانی منی غزلی از بغلت بری منی کام بغلت غزلی از بغلت بری منی کام بغلت هر دو ساز که تو سوی بیسانی منی ای که تو جونی منی جونی منی جونی منی با که من خواسته بودم سی جانانی منی در میانی نام تلخی و شوری جان نمکی عمری منی شیره ارمانی منی در میانی نام تلخی و شوری جان نمکی عمری منی شیره ارمانی منی در میانی نام تلخی و شوری جان نمکی عمری منی شیره ارمانی منی جوانیم و خوشی های جوانی را نمیدانیم و یاد زندگانی را نمیدانیم. صد جان تشنگان مهربانی و نوازش ها ولی خود دلبری و مهربانی را نمیدانیم. و صد جان در تنور عشق خام و خام میسوزیم، لبی دریای دل آتش نشانی را نمیدانیم. دل ما می شود سرکوب شوق و شور بی مجرا که پیش پای جان فشانی را نمیدانیم. از آن روز بگویم هر جانی ما تنی ما را که قدر خوبی یاران جانی را نمیدانیم.
زندگی دریاست، دریا بگذرد. عاشقی سوداست، سودا بگذرد. چون تماشای جهان یک نوبت است، نوبت ما و تماشا بگذرد. رود میخواند ترانه، باد میگوید فسانه. ما و تو هستیم میانه، عشق باشد جاویدانه. چشمه هایت چشمه شعر و سرود، قله هایت صدر پیغام و درود. خاک پاکت ساحتی بود و نبود. تاجیکستان کشوری من، مادری من، مادری جان پروری من. آید از هر سنگ گلبانگی رباب، بر سری هر که خندد آفتاب. بشنوم از هر گلت بوی شباب. تاجیکستان کشوری من، مادری من، مادری جان پروری من. بشنوم از هر در شعری دری، از جهان آرایی و آدمگری. از تمام قله ها بالاتری تاجیکستان کشوری من، مادری من، مادری جان پروری من. در میانی کهسارا سخت جانم زادند. در رهی کهسار بهری امتحانم زادند. والدینی به نشانم چون نشانم زادند. در دیاری کم زمین بیکرانم زادند. گرچه می گفتند از قسمت بود فردای من، گرچه می گفتند سه روزی بود دنیای من، گرچه در گهواره می بستند دست و پای من، در زمین بهری تلاش آسمانم زادند. عشق در دل شعله صبح سعادت بوده است. عاشقی احساس بخشش های قسمت بوده است. در جوانی عشق بود و دولتی دنیا نبود. آن همه بی دولتی ها خوب دولت بوده است. بس که از پای روان مانده حسرت میخوریم. از پای خوبان دویدن هم غنیمت بوده است. در فلک جستن ستاره صنعت است و در زمین خویشتن را گم نکردن نیز صنعت بوده است. آدمی بعد از زوال عمر میفهمد که عمر یک نظر بر آسمان با چشم حیرت بوده است. بهترین گنجی که آدم یافت گر سیم و زر است. بهترین گنجی که گم کرد او محبت بوده است. دو ره سازیم و ره پیمان، من و دریا، من و دریا. دو همراهیم و دو تنها، من و دریا، من و دریا. ز یک سرچشمه می آییم، یک سرچشمه کوهی. به پایین ها از آن بالا، من و دریا، من و دریا. من از وی شور میگیرم، وی از من شیر میگیرد. دو پرشوریم و پرغوغا، من و دریا، من و دریا. غزل میخواند و من هم، فغان میسازد و من هم. دو شاعر، دو دل شیدا، من و دریا، من و دریا. یاران همه جا ولی وطن در یک جاست. هر سنگ وطن مثال هیکل زیباست. عالم همه جا عزیز
لیکن بر من مادر یک داست، تاجیکستان یک داست.
دارم ساده‌ام در دیاری کم زمینی بکرانم ساده‌ام گرچه میگفتند از خیز نبود فردای من گرچه میگفتند سه روزی بود دنیای من گرچه در گهواره میبستند دست و پای من در زمین بحری تلاشی آسمانم ساده‌ام در زمین بحری تلاشی آسمانم ساده‌ام از کتابی زیر مالی نامتن آموختم در دیاری باید شنو داستانم ساده‌ام در دیاری باید شنو داستانم ساده‌ام دشمنانم ساده‌ام در میانی کوهسارم ساده‌ام با غروری قله ها هم آشیانم ساده‌ام در کنار چشمه بحری دمانم ساده‌ام قدحی خورده برای صد جهانم ساده‌ام در میانی کوهساران صد جانم ساده‌ام
مکن عزیزی من که دل برای تو گویند و گر چینا سزا تنها سزای تو پروا مکن عزیزی من که دل برای تو گویند و گر چینا سزا تنها سزای تو اگر صدا دهد گویا صدای تو با یاد تو بکه ها فریاد میکنم هرگاه اگر صدا دهد گویا صدای تو پروا مکن عزیزی من که دل برای تو گویند و گر چینا سزا تنها سزای تو پروا مکن عزیزی من که دل برای تو گویند و گر چینا سزا تنها سزای تو گویند و گر چینا سزا تنها سزای تو تا چند با گذشتگانی خود بنازی با ردکی و حافظی شیرازی وقت از سری میبری آزادی سخن خیام دیگر حافظی دیگر سازی بهاری من بهاری عاشقی بود دلم در زندگی یک صادقی بود از اون شدم که بعد از من بگویم زمانی در زمین یک لایقی بود خواهم که برای خاطر زمانم باشم در صحبت گرم دوستانم باشم دیگر ز جهان نخواهم اقبال اگر در پیری عصای زادگانم باشم توی بود و نبودم ملتی من توی بخت و سجودم ملتی من سرود من پایان ندارد تو میخوانی سرودم ملتی من بعدی هم از زوال می آیم باز چون مرغ خجسته فال می آیم باز گر بعدی 1000 سال یادم میکنه من بعدی 1000 سال می آیم باز زمین و آسمان من توی مادر جهانی به کلان من توی مادر در این دنیای برهمی و بیفری بنیادم یک توی من توی مادر یادگاری عینی و این کوهساران زنده باد شعر ترسون زاده و
این آبشاران زنده بود. غنچه های پنبه می خندد ز خنداشان. خنده های دختران در پنبه‌زاران زنده بود. مادران تا حال می پایند راهی اسکران. آخرین زنده بود. خوب است وادارد که جوی تشنگی های دل است. دیدار یاران زنده بود. تیرباران کردن ما کوشش بیهوده است. آن که ما را میکشد با شیرباران زنده بود. یک لحظه یک ساعت به مهنت به منت با من بمان تا با تو دارم دولت. دریا مجو دریا منم، دنیا مجو دنیا منم. یاری دل تنهای تو تنها منم. بنشین که ببینم روی تو، دست برم بر روی تو. تا رنگ و بوی زندگی یابم ز رنگ و بوی تو. پیشان که قربانت شدم، قربان چشمانت شدم. گه زرفشان گه جان فشان بر موی افشانت شدم. یک لحظه یک ساعت بی مهنت با من بمان تا با تو دارم دولت. You don't
نو پیدا شد اندر گوش شام شب بخیر همنشینان شب بخیر شب بخیر همزمینان شب بخیر شب بخیر همنشینان شب بخیر شب بخیر همزمینان شب بخیر کتابی زندگی باز یک رازه گذشت و در بود صفحه را از کتابی زندگی ای خوشم کس کی در این رات و بدن جوی یابد حسابی زندگی ای خوشم کس کی در این رات و بدن جوی یابد حسابی زندگی شب بخیر دوستان شب بخیر شب بخیر همزمینان شب بخیر شب بخیر دوستان شب بخیر شب بخیر همزمینان شب بخیر شب بخیر دوستان شب بخیر شب بخیر همزمینان شب بخیر این دمی خوش هم گذشت و باز هم خواهد گذشت. عمری ما با یاد این دم دم به دم خواهد گذشت. ای بسا دریا بی خشکه تا بداند روزگار، مثل ما دریا دل از ده کم خواهد گذشت. باری دیگر میلاد روزی شاعری وطن، شاعری درد و ارمان ها، استاد لایق شیرعلی به همه شما هم میهنان عزیز مبارک باشد.